امشب در 24 واکنش‌های گسترده به تصاویر تکان دهنده حملات اسرائیل به تجریش. اشتباه در نقطه زنی یا هدف قرار دادن غیر نظامیان، روایت یکی از شاهدان عینی از این انفجار هولناک تا دقایق دیگه. موضع گروه‌های کرد اپوزیسیون درباره جنگ 12 روزه اسرائیل و ایران. عبدالله محتدی گفته احتمال سرکوب مناطق کردنشین بعد از جنگ افزایش پیدا کرده. و دختر علی شادمانی، فرمانده کشته شده سپاه پاسداران، ردیابی اسرائیل رو فراتر از واتساپ توصیف کرده. مهدی شادمانی میگه پدرش تلفن همراه و وسایل هوشمند همراهش نبوده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. برنامه رو تصاویر جدیدی منتشر شده که از حملات اسرائیل در 15 خرداد به میدان قدس تجریش که ابعاد تازه‌ای از این حمله رو نشون میده که با موجی از واکنش‌ها همراه شده. رسانه‌های ایران میگن این دو انفجار مهیب به کشته شدن 12 غیر نظامی و زخمی شدن بیش از 50 نفر منجر شده. بر اساس این تصاویر انفجار اول ساختمانی رو هدف قرار داده که به نظر میرسه دفتر مرکزی رسیدگی به امور مساجد بوده و انفجار دوم با برخورد پرتابه در خیابان باعث انفجار چند خودروی در حال حرکت و ایجاد گودالی عمیق و خسارات گسترده در این نقطه میشه. ارتش اسرائیل یک روز بعد از این حمله اعلام کرده بود محمد کاظمی رئیس اطلاعات سپاه و محسن باقری رئیس اطلاعات نیروی قدس در عملیاتی در تجریش کشته شدند، اما مشخص نیست که اونها در کجای تجریش هدف قرار گرفتند. ارتش اسرائیل هنوز به درخواست ما برای توضیح دلیل حمله به ماشین‌های در حال حرکت پاسخی نداده. من با چندین شاهد عینی که در زمان حادثه اونجا بودن صحبت کردم. روایت اونها هولناک و تکان دهنده بود. یکی از اونها میگه از شدت موج انفجار برای دقایق بیهوش شد. یکی دیگه میگه این حمله تصویر جنگ رو براش عوض کرده و خانواده شریک زندگیش که در اون نزدیکی بودن بعد از اون تهران رو ترک کردن. فرنیا، شهروند دیگری که صداش رو برای حفظ امنیتش عوض کردیم، در یک فایل صوتی از تجربه اون روز به ما میگه. متاسفانه یا خوشبختانه این مسیر هر روزه منه. مسیر میدون قدس تجریش به سمت خونه وقتی از سر کار برمیگردم. طبق روال عادی داشتم این مسیر رو طی می‌کردم که به محض اینکه از پله‌های مترو بالا آمدم صدای انفجار شنیده شد. مردم همه برمیگشتند و داد می‌زدن نرید بالا، بالا رو زدن. ولی من یک لحظه فقط داشتم فکر می‌کردم که اگه اینجا بمونم شاید اتفاقای بدتری بیفته، مثلا زیر آوار بمونم، چون هیچ پیش زمینه‌ای نداشتیم که دقیقاً کجا چه اتفاقی افتاده. فقط صرفاً یه صدا شنیدیم. بعد تصمیم گرفتم برم بالا و به سمت خونه فرار کنم. رفتم بالا، من لحظه انفجار رو ندیدم، فقط صداشو شنیدم. حدود 3-4 دقیقه بعدش که به ورودی مترو رسیدم و داشتم از اونجا خارج می شدم، صحنه‌های بسیار وحشتناکی دیدم. من همون لحظه می دیدم که تکه‌های آسفالت بزرگ با قطر و پهنای زیاد کنده شده بود و بعضی هاشون روی مردم افتاده بود. یه خانمی رو دیدم که بالای سر یه تکه آسفالت ایستاده بود و داد میزنه مامان من زیر اینه، کمکش کنید. یه صحنه دیگه هم دیدم که یه مردی متاسفانه جنازش حدس میزنم زیر آوار گیر کرده بود. من اونقدر شوکه شده بودم که فقط چشمانم رو بستم و فرار کردم. تمام مشاهداتم از اون صحنه‌ها شاید 5 یا 6 ثانیه طول کشیده باشه. همون موقع که از اونجا رفتم و برای دوستم تعریف می‌کردم، سوال بزرگم این بود که چطور این تکه‌های آسفالت با این عطر و پهنا کنده شده و روی مردم پرت شده. من اون لحظه اصلاً نمیدونستم دقیقاً کجا رو زدن. حدسم این بود که ساختمون شهرداری، چون اصلاً فکر نمی‌کردم در اون اطراف محل نظامی یا حساس وجود داشته باشه که بزنن. با توجه به اینکه باور اولیه این بود که اسرائیل فقط مناطق حساس و نظامی رو هدف میگیره و از اون مناطق باید دوری کرد. من شخصا داشتم به زندگی روزمرم در تهران ادامه میدادم و با همه صحبت میکردم که امنه، لازم نیست از تهران بریم، با ما کاری ندارن و از این حرفا. ولی همون روز به من ثابت شد که نه، ما مردم عادی هم درگیر این جنگ بودیم. تعداد کشته ها هم مزید بر علته. یه سری میگفتن که ویدیوی تجریش که منتشر شده ساختگیه یا کار هوش مصنوعیه. ولی من اون صحنه ها رو با چشم خودم دیدم، جنازه دیدم، ماشینایی که زیر آوار له شده بودن رو دیدم.
چون اونجا همیشه شلوغه. اون قسمت میدون قدس همیشه یه سقفی داره به سمت نیاوران، مینی سیتی، فرمانیه. اون ماشینا کاملا زیر آوار بودن، له شده بودن و طبیعتاً تو اون لحظه داخلشون مسافر بوده، چون همیشه پر از مسافره. شیشه های اطرافم همشون خورد شده بودن. ساختمونا آسیب دیده بودن. و میگم نکته عجیبی که وجود داشت، تیکه های بزرگ آسفالتی بود که روی مردم افتاده بود و معلوم بود چیزی از بالا خورده زمین که این تیکه ها اینجوری کنده و پرت شده بودن. مشاهدات من شاید بیشتر از 10 ثانیه طول نکشید. اونقدر فضا وحشتناک بود، اونقدر همه چی شوک‌آور بود که فقط چشمامو بستم و از ترس دویدم تا برسم خونمون. و تا مدت‌ها تصویرای اون روز، شب‌ها تو ذهنم میموند. اسرائیل با اینکه گفته بود فقط مناطق نظامی رو هدف میگیره، ولی دقیقاً پرترددترین مسیر شهر رو زد. مسیری که مردم عادی هر روز ازش استفاده میکنن. و این باور که اسرائیل با مردم ایران کاری نداره، باور غلطی بود. کشته شدن مردم ایران نشون میده که ما هم هدف قرار گرفتیم. روایت یکی از شاهدان عینی بود در این حمله اسرائیل به میدان تجریش. میخواستم با یک کارشناسم صحبت بکنیم، فرزین ندیمی، ولی متاسفانه ارتباطمون هنوز برقرار نیست. اگر بتونیم در ادامه برنامه حتما سراغشون خواهیم رفت. اما بریم سراغ خبر بعدیمون. با پایان درگیری بی سابقه میان اسرائیل و جمهوری اسلامی، پرسش‌های مهمی درباره آینده نظام در ایران مطرح شده. آیا این جنگ رژیم رو به سقوط نزدیکتر کرده و در صورت چنین سناریویی چه کسانی میتونن نقش محوری در تحولات آینده ایفا کنند؟ در این میان بعضی گروه‌های کرد مخالف جمهوری اسلامی که دهه‌هاست با جمهوری اسلامی مبارزه می‌کنند، واکنشی محتاطانه به جنگ نشون دادن. عبدالله محتدی، دبیرکل حزب کماله کردستان ایران و یکی از چهره‌های برجسته اپوزیسیون، هشدار داده که احتمال سرکوب شدید در مناطق کردنشین به ویژه بعد از پایان جنگ حالا بسیار بالا رفته. خود عبدالله محتدی، دبیرکل حزب کماله کردستان ایران، به ما پیوسته. ممنونم آقای محتدی. این نگرانی رو که بهش اشاره کردید، آیا همین الان هم که داریم صحبت میکنیم نمودی داره روی زمین در ایران؟ آیا فشارها روی فعالان کرد بیشتر شده در به خصوص مناطق کردنشین ایران؟ بله، با سلام به شما و بینندگان گرامی. باید بگم که رژیمی که در جنگ خارجی شکست خورده و تحقیر شده و نتونسته واکنشی رو که ادعا میکرد از خودش نشون بده، در جبهه داخلی یعنی در جبهه جنگ با مردم و علیه مردم داره تلافیش سر مردم در میاره. نه فقط در کردستان، در بقیه نقاط ایران هم، ولی مناطق کردنشین عملا نوعی حکومت نظامی پست‌های بازرسی در نقاط مختلف شهرها برقراره. مردم رو بازدید میکنن و میگیرن و خودسرانه عمل میکنن. عده‌ای رو بردن و دستگیر کردن، هنوز ازشون خبری نیست. کلاً میخوان فضای ارعاب و سختگیرانه و امنیتی رو بر کردستان و البته بقیه نقاط ایران حاکم بکنن. به نظر میرسه که حزب شما نسبتاً موضع محتاطانه گرفته در این جنگ، یعنی نه حمایت کردید نه مخالفتی کردید باش. چه بوده که شما رو به چنین تصمیم گیری رسونده؟ ببینید، مبارزه مردم کرد علیه جمهوری اسلامی و برای خواستا و مطالبات خودشون و برای کلاً تا اونجایی که به تغییر نظام برمیگرده، تا اونجایی که به نقش کردها در تلاش برای آزادی و دموکراسی در کل ایران مربوط میشه، قدمتی خیلی طولانی تر از این جنگ و از این اختلافات داره و ما خواهان این نیستیم و نبودیم که تداعی بشه با هیچ حمله خارجی. ولی تا اونجایی که به حمله خارجی مربوط میشه، ما جمهوری اسلامی رو مقصر میدونیم. من گزارش شما رو از تلفات غیر نظامی شنیدم و از این فرصت استفاده میکنم به همه بازماندگان تلفات مردم بیگناه و غیر نظامی تسلیت میگم. ولی این از پیامدها و عواقب سیاست غلط جمهوری اسلامی در طی سالها و دهه‌های اخیر بوده. قرار بود اینا توسعه اقتصادی که تامین نمی‌کنن، عدالت اجتماعی که نیست، همه جا رانتخواری و فساده و آزادی سیاسی این نیست، سرکوب هست. در مقابل همه اینا وعده پیروزی بر اسرائیل و آمریکا رو میدادن. دقیقاً در این زمینه هم شکست تحقیرآمیزی خوردن
و سیاست‌های غلطشون کاملا برای مردم روشن شده. بنابراین در مورد جنگ ما نظر روشنه که کی رو مسبب و زمین ساز جنگ میدونیم، ولی لزومی نداره ما سیاست مستقل خودمون رو داریم و در موقعی که تشخیص بدیم عمل میکنیم. آقای مهتدی، شما در مصاحبه گفتید که برای موفقیت هر خیزشی شهرهای بزرگ به خصوص تهران باید پیش قدم بشه. آیا هنوز در شرایط فعلی چنین چیزی رو محتمل میبینید؟ بله، هنوز زوده، برای اینکه مردم هنوز از شوک جنگ رهایی پیدا نکردن. اثرات جنگ باید کم کم تهنشین بشه. معضلات اساسی که رژیم جمهوری اسلامی مردم اون ایران رو با اون دست به گریبان کرده، از قبیل فقر، بیکاری، تورم، سرکوب، همه اون چیزایی که هست، فقدان خدمات اولیه و ناتوانی در تأمین خدمات اولیه برق و آب و گاز و مدرسه و بیمارستان و همه اینا با شدت و حدت بیشتری بعد از این خرابی ها دوباره مطرح میشه. جبهه مردم و حاکمیت دوباره از تأثیر شوک این جنگ به کنار میره و خود مسائل واقعی اجتماعی و سیاسی مردم دوباره و این بار با شدت بیشتری به عقیده من کاملا احتمال داره که دوباره مطرح بشه و ما بنابراین منطقاً باید شاهد جنبش‌های مطالباتی و اعتراضی بیشتر بشیم در سرتاسر ایران. آقای مهتدی، آیا شما خودتون باور دارید که این جنگ اخیر میتونست یا میتونه منجر به سقوط رژیم بشه و اگر آره چرا از فراخوان‌های اعتراضات عمومی یا استقبال نکردید یا خودتون دعوتی برای فراخوان ندادید؟ اینکه جنگ‌های خارجی و شکست در جنگ‌های خارجی، شکست دولت‌های دیکتاتور و ستمگر در جنگ‌های خارجی معمولاً خیلی وقتا باعث تحولات سیاسی میشه که به دنبالش در پیامدهای شکست اون جنگ خواهد آمد. نمونه‌های تاریخی در این مورد زیادن و اگر وقت باشه میتونم توضیح بدم در موردشون. بنابراین در مورد ایران هم میتونه به این منجر بشه. مثلا شما نگاه بکنید در سال 1974 من شخصا یادمه وقتی رژیم سرهنگان یونان که با کودتا سر کار اومده بودند درگیر شدن بر سر مسئله قبرس با دولت ترکیه، برخورد نظامی شد در قبرس و نیروهای ارتش یونان شکست خوردن و این شکست و تحقیری که به دنبالش آمد باعث خیلی زود، البته اونجا خیلی زود باعث شکست رژیم سرهنگان در یونان شد و اونا کنار رفتن و دوباره دموکراسی و این بار خیلی هم بهتر اعاده شد در یونان. نمونه دیگه در سال 1982 دولت بریتانیا به رهبری خانم مارگارت تاچر با آرژانتینیا، با دولت آرژانتین، با نظامیان آرژانتین که اونا هم اتفاقا یک رژیم دیکتاتوری و خیلی هم سفاک بودن، جنگ‌هایی به نام جنگ کثیف علیه مردم را انداخته بودن که هزاران نفر رو مفقود الاثر کردن و کشتن و شکنجه کردن. میخوام بگم رژیم خیلی سفاکی هم بود، ولی در جنگ فالکلند که شکست خورد به دنبالش نه فوری ولی در پیامدهای اون جنگ به تدریج جنبش‌های اعتراضی دموکراسی خواه شکل گرفت و نهایتاً رژیم ژنرال ها رو وادار به سقوط کرد. اینکه در هر کشور مشخصی جواب ثابت و 100% برای این وجود نداره که آیا شکست رژیم های دیکتاتوری در جنگ خارجی حتماً به دموکراسی، به آزادی بیشتر، به گشایش، به تغییر نظام سیاسی منجر میشه یا نمیشه، بستگی به خیلی عوامل داره، از جمله و به خصوص بستگی به آمادگی اون جامعه مورد نظر داره. آیا جامعه مدنی پیشرفته‌ای داره؟ آیا نخبگان سیاسی آگاه و مسئولی داره؟
سطح رشد اجتماعی و توسعه اقتصادیش چیه، میل به تغییر تا چه حد قبل از اون جنگ هم در اون جامعه وجود داشته و نظیر اینا. در مورد ایران خیلی از این عوامل برعکسش میتونه به نظرتون بشه آقای معتدی، یعنی اون میل به تغییر به خاطر نگرانی از یک مداخله خارجی که همین الان هم میدونیم بالاخره ایرانی‌ها اجماع ندارن سر این جنگ، به خصوص حتی کسانی که خواهان براندازی جمهوری اسلامی ان بعضیشون مرددن که کجای این جنگ بایستن. آیا فکر نمی‌کنید که اتفاقا یک حمله خارجی میتونه بعضی موارد نتیجه معکوس داشته باشه و اتفاقا به نفع حکومت مستبد مثل جمهوری اسلامی بشه؟ ببینید، من میدونم این جنگ و پیامدهای بزرگ سیاسی هم در درون حاکمیت به احتمال قوی و هم در درون اپوزیسیون داشته و خواهد داشت. من نظرم اینه که بین ایران و اسرائیل و حتی بین ایران و آمریکا جنگ اساسی وجود نداره، ادعای ارضی رو هم ندارن، مشکل تاریخی با هم نداشتن. بنابراین این جنگ محصول سیاست‌های غلط نظام جمهوری اسلامی برای امحای اسرائیل و برای پاک کردنش از صفحه روزگاره و شما روز شمار نابودی اسرائیل رو گذاشتید و تهران وسط شهر و داره ثانیه‌ها تیک تیک میره جلو که اسرائیل از بین بره و حتی بعد از شکست تو جنگ هم دوباره فرماندهان نظامی و مسئولان نظام دارن همینو میگن. این جنگ هیچ جنگ ضروری نیست، هیچ جنگ لازمی نیست که ایران بره و مطامع ارضی ندارن هیچ کدومشون روی ایران. اگه روسیه به ایران حمله کرده بود با اون سابقه توسعه طلبی و امپراتوری خواهیش و با سابقه‌ای که در دوره جنگ‌های قاجار و روسیه اتفاق افتاد، میتونست اون موقع حتی احساسات میهن پرستانه معنی زیادی داشته باشه یا حداقل معنی داشته باشه، همسویی خاصی ایجاد کنه بین مردم و با حاکمیتی که مردم اون حاکمیت هم گیرم قبول نداشته باشن. در این مورد اینطور نیست و نباید باشه. من معتقدم با سرگشتگی و تشتت سیاسی که در بین بعضی از اعضای بخشای اپوزیسیون جمهوری اسلامی وجود اومده ناشی از نداشتن درک روشن از این جنگ و از شروع کنندشه و از پیامدهاشه. ببینید در سال فکر کنم 1358 بود دیگه که سفارت آمریکا رو اشغال کردن. عیناً مثل اشغال سفارت آمریکا یک حادثه خارجی نالازم و غلط بود از طرف جمهوری اسلامی، ولی باعث تشتت آرا در درون مخالفان نظام جمهوری اسلامی شد و خیلی‌ها با استفاده از این حالت ضد امپریالیستی که داشتن و از این نقطه نظر همسویی احساس می‌کردن با جمهوری اسلامی غلطیدن به دامن جمهوری اسلامی و عواقبش هم دیدیم. من معتقدم برای هیچ کسی که خواهان دموکراسی باشه و خواهان تغییر نظام در ایران باشه نباید قطب نماشو عوض کنه. بی جنگ یا بدون با جنگ ما خواهان این تغییر نظام بودیم و باید باشیم. اینکه آیا ما رو کمک میکنه تضعیف نظام منجر خواهد شد یا نه چیزی است که باید منتظر موند و دید. ولی آقای معتدی شکی ندارم که در این روزهای جنگ خود شما هم حتما احساس کردید که بیش از هر زمان دیگری احتمال فروپاشی جدی هست در داخل جمهوری اسلامی. حتی از صداهایی که از داخل حکومت هم میشد شنید به نظر میرسید که این سیگنال رو دریافته بودند. شما نقش کموله و دیگر گروه‌های کرد رو در صورت فروپاشی رژیم چطور می‌بینید؟ آیا سناریوهایی رو که ممکنه به سرنگونی رژیم منجر بشه و بعد شما بخواید فعالیتی بکنید رو مرور کردید؟ چه اتفاقی خواهد افتاد؟ چه برنامه‌ای دارید در صورت فروپاشی ناگهانی؟ پیش‌بینی دقیقش ممکن نیست، ولی تو همین روزهای اخیر خوشبختانه احزاب کرد تونستن اجتماعی تشکیل بدن و در اون هماهنگی نظراشتون برسن و تلاش دارن که از این به بعد هم از این تجمعات و نشست‌های مشورتی با هم داشته باشن. کلاً کردها خواهان از یک طرف خواهان اتحاد درونی کردها و احزاب سیاسی و توأم با جامعه مدنی، نهادهای مدنی هستند که بتونن از مصیبت‌های جنگ حتی الامکان دوری کنن، همبستگی درون مردم رو بیشتر کنن، امید به آینده رو بیشتر کنن و از طرف دیگه در صورتی که
اوضاع در ایران به هم بخوره، خب اونها هم نقش خودشون رو بازی خواهند کرد. در وهله دوم به نظر من اپوزیسیون باید دور هم بشینن و شخصیت‌ها و گروه‌های سیاسی اپوزیسیون که هنوز وفادارن به خواستشون مبنی بر لزوم گذار از جمهوری اسلامی و رسیدن به یک ایران آزاد و دموکراتیک و سکولار، اینها باید قد علم کنن، بیان جلو و با هم دیگه بشینن، ابتکار عمل نشون بدن. داشتید آقای مهتدی آیا تماسایی در اون روزهایی که احتمال سرنگونی خیلی جدی بود، آیا تماسایی بین شما و جریان‌های دیگر وجود داشت؟ بله، این تماس‌ها همیشه وجود داشت و تو این روزها هم هست، هنوز هم هست، ولی من هنوز اونقدر که باید و شاید اپوزیسیون را آماده نمی‌بینم. چقدر فکر می‌کنید اینی که میگید نکته مهمی است آقای مهتدی که میگید اپوزیسیون رو آماده نمی‌بینید، برای اینکه اسرائیلی‌ها به نظر میرسه که دست کم بخشی از تلاش‌هاشون تغییر رژیم در ایران بود. اگر اونها چنین سیگنالی دریافت بکنن که اپوزیسیون آماده نیستن، چقدر فکر می‌کنید، شاید این دیگه بحثی کمی تحلیلی است فراتر از حزب شماست، ولی چقدر فکر می‌کنید رو تصمیم اونها میتونه اثر بذاره برای اینکه تا چه اندازه پیش برن برای تغییر رژیم در ایران؟ من نمیدونم اونا مکانیزم‌های تصمیم گیریشون چیه و فکر نمی‌کنم خیلی باید گوش کنن به اینا. خودشون برای خودشون سیاستشون رو بر اساس منافعشون و تشخیصشون از منافعشون عمل می‌کنن، ولی تلاش مردم ایران و تلاش نیروهای آزادیخواه در کشور که مخالفان جمهوری اسلامی هستند برای رها شدن از نظام جمهوری اسلامی نه تحت تأثیر اسرائیل نه تحت تأثیر آمریکاست و بایستی و همینطور هم هست سیاستی است مستقل و اصولی که بایستی تعقیب بشه صرف نظر از تغییر در شرایط خارجی و در وضعیتی که جنگ ممکنه خلق بکنه. ممنونم از شما. عبدالله معتدی، دبیر کل حزب کماله کردستان ایران. خب اجازه بدید برگردم به موضوع اول برنامه. همونطور که اشاره کردم تصاویر جدیدا منتشر شده از حملات اسرائیل در 25 خرداد به میدان قدس تجریش تهران ابعاد تازه از این حمله رو نشون میده که با موجی از واکنش‌ها هم همراه شده. رسانه‌های ایران میگن این دو انفجار به کشته شدن 12 غیر نظامی و زخمی شدن بیش از 50 نفر منجر شده. بر اساس این تصاویر انفجار اول ساختمانی رو هدف قرار داده که به نظر میرسه دفتر مرکز رسیدگی به امور مساجد بوده، ولی انفجار دومی که توجه جلب کرده که با برخورد پرتابه به خیابان باعث انفجار چند خودروی در حال حرکت و ایجاد گودالی عمیق و خسارات گسترده در این نقطه شده. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، اول شبهاتی وجود داشت در مورد واقعی بودن این تصاویر، ولی با مرور تصویرهای دیگری که روی زمین هست، روایت‌های مردم و راستی آزمایی‌هایی که نهادهای مختلف انجام دادن، به نظر الان میشه قاطعانه گفت که تصویر یا دست کم این حادثه درست است. از منظر نظامی به نظرتون چه اتفاقی افتاد؟ اسرائیلی‌ها به دنبال چه بودن؟ چرا چنین حمله‌ای رو به خصوص اون پرتابه دوم رو به وسط خیابان زدن؟ بله، به نظر میرسه در اون روز 25 خرداد یا 15 جون یک هواپیمای اسرائیلی دو بمب هدایت شونده دقیق با وزنی که دقیقا نمیشه گفت ولی چیزی بین 1000 تا 2000 پوند، فکر میکنم نزدیکتر به 1000 پوند باشه، یعنی 400 و حدود 450 کیلوگرم ماده مفجر هر کدوم از این بمب‌ها به سمت هدف یا هدفهایی در ابتدای خیابون نیاوران روبروی شهرداری منطقه یک پرتاب کردن. ساختمونی که در فاصله دورتر از این تصویر دوربین مداربسته هست به نظر میرسه که هدف اصلی بوده و بمب با زاویه نزدیک به زاویه 90 درجه از بالا وارد سقف ساختمون شده. به خاطر اینکه وزن و نوع بمب احتمالاً به خاطر این انتخاب شده که هدف در طبقات پایین‌تر بوده، طبقه دوم یا سوم، ولی بمب از بالا وارد شده و می‌خواستن مطمئن بشن که با وجود زاویه زیاد ورود بمب به ساختمون تا رسیدن به هدف این قدرت انفجاری کافی بوده که ما می‌بینیم از بالا تا چند طبقه از ساختمون کاملا نابود شده. افرادی مثل این که در اون ساختمون بودن، در اون طبقه خاص بودن که هدف اصلی بودن. حالا صحبت‌هایی شده اسرائیل روز بعد گفت که فرماندهان اطلاعاتی سپاه پاسداران و نیروی قدس سپاه هدف قرار گرفتن. احتمالاً این همون هدفی بوده که مورد نظرشون بوده. اینجا مسئله اصلی اون بمب دوم هستش، بمب دومی که
در یک فاصله قابل توجهی به دقیقاً سر چهارراه به جایی که اتومبیل‌ها برای چراغ قرمز سر خیابان نیاوران وایمیستن برخورد میکنه و انفجار بسیار بزرگی به وجود میاره. دقیقاً نوع بمب رو من نمیتونم بگم، خیلی سرعت برخورد زیاد هست، حتی با فریم تک فریم هم حتی نگاه میکنیم من نمیتونم تشخیص بدم که چه نوع بمبی هست. فقط رنگش میتونه رنگی روشنی باشه که به بمب‌های 1000 پوندی دیدم که با جی پی اس هدایت میشن نزدیک هستش. حالا ممکنه دیگه هم از سلاح هواپیما همینجا یه پرانتز باز بکنم، اگر همین 1000 پوندی باشه به قول شما، حالا از میزان انفجار هم میشه فهمید که بمب بزرگی بوده. این که مثلا با فرض اینکه یکی از خودروها هدف بوده، مثلا یک مقام نظامی در خودرویی بوده، رو چقدر محتمل میکنه یا بیش از اندازه برای یک هدف قرار دادن خودرو بمب بزرگ بوده؟ من خیلی فکر کردم به این موضوع، ولی به نظر من احتمالش خیلی ضعیف هستش که برای حمله کردن به یک خودرو، فردی که داخل یک خودرو بوده، از یک بمبی که حتی من 100% مطمئن نیستم میتونسته 2000 پوندی هم باشه، به خاطر نوع زمین، نوع خاک و اون لایه‌های آبی که اون زیر بوده، ممکنه مقداری از قدرت انفجار کاسته شده باشه. این بمب سنگینی برای این نوع حمله به افراد مورد استفاده قرار نمیگیره. در موارد دیگه هم در تهران بوده که درون، هواپیمای بی سرنشین با سلاح‌های خیلی سبک‌تر، بمب‌های خیلی کوچکتری هستن که مخصوص این نوع اهداف هستن و در حملات اخیر هم استفاده شده ازشون. من فکر نمی‌کنم که هدف این بوده. احتمال خیلی زیاد چه هست تئوری شما آقای ندیم؟ من از IDF از ارتش اسرائیل پرسیدم، هنوز به من پاسخی ندادن. امیدوارم در ساعت‌های پیش رو بدم و طبیعتاً اون رو منعکس خواهیم کرد. اما تئوری شما چه اتفاقی افتاد به نظرتون؟ البته این نکته هم نمیشه 100% رد کرد که اونجا تونل یا زیرگذرهایی بوده. البته پروژه هایی برای ساختن تونل و زیرگذر در اون محدوده در دست اجرا بوده. من فکر نمی کنم هنوز اونقدر تکمیل شده باشه که افرادی بتونن در اون تونل ها یا اون زیرگذرها حضور داشته باشن که هدف باشه. به احتمال زیاد هدف اصلی اون ساختمون بوده و این بمب به دلایلی در خطای هدفگیری باعث شده که به این نقطه برخورد بکنه. البته این مسئولیت افرادی و نیروی هوایی اسرائیل رو در این حمله اصلا از برشون خالی نمیکنه. با اونا مسئول بودن. نوع هدفگیری، انتخاب هدف، نوع سلاحی که به کار میبرن کاملا در چارچوب مقررات کنوانسیون ژنو جوری باشه که به غیر نظامیان هدف واقع نشن. البته طبق ماده 52 کنوانسیون ژنو اگر غیر نظامیان در یک حمله نظامی که مختص هدف نظامیانی هستند که در میان غیر نظامیان باشند، اگر هدف مشروع باشه، مشخصا نظامی باشه، ولی در این بین غیر نظامیان جونشون رو از دست بدن به خاطر این موضوع، یک جنایت جنگی محسوب نمیشه، ولی نقض مقررات و قوانین کنوانسیون ژنو طبق ماده 52 میشه محسوب بشه، ولی در عین حال هدف مشروع بوده. حالا اگر مشخص بشه که نوع سلاحی که انتخاب شده بیش از حد اون در ویژگی تناسب رو رعایت نکرده و بیش از حد با توجه به غیر نظامی بودن منطقه انتخاب شده قدرت انفجاری سلاح، یا به طور دقیق اطلاعات بررسی نشده و انتخاب نشده هدفشون و چند دلیل دیگر، میتونه طبق ماده 54 کنوانسیون ژنو از نظر قانونی قابل پیگیری باشه. ولی اگر اسرائیل بتونه ثابت بکنه که این خطا در هدفگیری بوده یا خطا در کارکرد سلاح بوده، خب در یک اشتباه خیلی غم انگیز میتونه باشه. ولی در مجموع به خاطر اینکه منطقه غیر نظامی بوده و نوع سلاح ظاهرا نوع سلاح بسیار قوی بوده، نیروی هوایی اسرائیل باید در این مورد پاسخگو باشه. خیلی موارد بوده که اسرائیلی ها کلا سکوت اختیار کردن و الان خب درگیری با ایران هم درگیری نرمالی خیلی نبوده و نیست. چقدر فکر میکنید که ممکن اتفاقا الزاما پاسخی ندن و اگر پاسخی ندن آیا ایران مکانیزم هایی داره برای پیگیری حقوقی موضوع؟ ببینید به هر حال ایران خودش دادگاه لاهه رو رد کرده و در مورد پرواز PS 752 برای نمونه صلاحیت این دادگاه رو برای
رسیدگی به چنین مواردی رد کرده و در این مورد متاسفانه دست خودش رو از پشت بسته و چون هیچ اعتقادی هیچ پایبندی به قوانین بین‌المللی حکومت اسلامی نداره، من فکر نمی‌کنم که بتونن چندان در دادگاه بین‌المللی موضوع رو پیگیری بکنم. از طرف اسرائیل به هر حال یک جنگ 12 روزه بسیار شدیدی روی داده و در همون روز هدف‌های بسیاری در تهران مورد حمله قرار گرفتن و من فکر می‌کنم هنوز زمان لازم داشته باشه اسرائیل که دقیقاً بررسی بکنه تک تک این حملات و این حمله به طور خاص رو که ببینه چه اتفاقی افتاده و چرا این بمب در اون لحظه در اون نقطه باعث متاسفانه جان باختن عده زیادی از هموطنان شده. ولی باید تحت فشار گذاشت و باید از اسرائیل خواست که در این مورد پاسخگو باشه، به خاطر اینکه دقیقاً این نکته مشخص بشه که هدف کی بوده و چرا این نوع سلاح برای این نوع هدف مورد استفاده. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا با ما. روزنامه وال استریت ژورنال میگه شماری از بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ساعتی پیش به دلیل امنیتی از مسیر زمینی مرز ارمنستان از ایران خارج شدند. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی با تایید خروج بازرسانش اعلام کرده این بازرسان در حال حاضر به وین مقر آژانس رسیدند. در همین حال این روزنامه به نقل از مقامات اروپایی نوشته حملات آمریکا این تصور رو در میان مقامات ایرانی تقویت کرده که موثرترین بازدارنده ساخت بمب اتمیه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از استودیوی ما در واشنگتن با ما. سمیرا، میدونیم که مجلس ایران قانونی رو تصویب کرد و رئیس جمهوری هم ابلاغ کرد، اما هنوز رسما خب ایران از آژانس بیرون نیامده. چه شده که این بازرسان خارج شدن از ایران؟ فرداد رسما از NPT خارج نشده، بنا هم نیست در این مرحله که جمهوری اسلامی بخواد به کل از NPT پیمان عدم اشاعه بیاد بیرون. حربه‌ای که در واقع اندیشیده شده از سمت جمهوری اسلامی در شرایط فعلی که دو خواسته رو بتونند عملی بکنند، یکی این که امنیت تأسیسات هسته‌ای دانشمندان هسته‌ای تامین بشه، دیگر این که بتونن غنی‌سازی رو انجام بدن. برای اینکه به این دو خواسته برسند الان میگن که ما همکاری‌ها رو معلق می‌کنیم تا ببینیم که به کجا خواهیم رسید. به نظر میرسه که خروج بازرسان آژانس بعد از این باشه که دولت پزشکیان ابلاغ کرد این لایحه رو که رفت مجلس، بدل به قانون شد، شورای نگهبان هم تصویبش کرد و ابلاغ شد. به این خاطر که بر اساس گزارش‌ها ما الان میدونیم که این بازرسان به وین، به مقر آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای رسیدند و میدونیم که به شکل زمینی تهران رو ترک کردن، اگرچه که فرودگاه‌های ایران تا حد زیادی بازگشایی شده، مشخصا فرودگاه امام خمینی که این بازرسان میتونستن ازش استفاده بکنن برای اینکه ایران رو ترک بکنند، اما این کارو نکردن. با اینکه اون باز شده بوده، زمینی آمدند، 9 ساعت 10 ساعت اینها در ماشین در راه بودند که از تهران خودشون رو برسونن به گذرگاه نوردوز در مرز ایران و ارمنستان، از اونجا وارد ارمنستان بشن و ترک بکنن به سمت اتریش وین ایران رو سرانجام. پس میشه به این فکر کرد که اینها روز گذشته تهران رو ترک کردن. در 12 روزی که جنگ در جریان بود، بازرسان آژانس در خاک ایران حضور داشتند. بازرسانی است که به شکل دائمی استیشن شدن در داخل ایران، اونجا اسکان داده شدن. کارشون این هست که تاسیسات مختلف رو بازرسی میکنند. اینها بازرسان کارکشته آژانس نیستند، اونهایی که در رده‌های بالای اداری قرار دارند و بسیار دقیق و بهتر از باقی بازرسانی که حالا در رده‌های پایین‌تر هستن، جونیور هستند، میتونستن اون کارو انجام بدن. اونها رو بعد از اینکه ترامپ از برجام خارج شد، وقتی اون اقدامات گام به گام در دولت حسن روحانی شروع شد، اون بازرسان رو جمهوری اسلامی اخراج کرد و بعدتر هم ویزا نداد که اینها بخوان برگردن. بعدتر به هر حال در 2-3 مورد گروسی و دولت جمهوری اسلامی با هم به یک تفاهم‌هایی رسیدن که یک مقدار همکاری‌ها رو بیشتر بکنن. در جریان اون تفاهم‌های خرد باز برای این بازرسان کارکشته ویزای صادر نشد. اینهایی هم که مونده بودند در دوران جنگ 12 روزه جایی نرفتن، نتونستن بازرسی انجام بدن که خب قابل درک است، به خاطر اینکه احتمال بمباران تاسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی وجود داشت. در تهران در یک هتل مانده بودند. بعدتر آژانس اینها رو منتقل کرد به مجتمع‌های مسکونی که زیر نظر خود آژانس بودند و در نهایت تصمیم گرفتن که خارج بشن، نه به این خاطر که کاری دیگه نبود که انجام بدن حالا بیان بیرون، به این خاطر که بیم جانشون میرفت، به خاطر مسائل امنیتی و حفظ جانشون. آژانس در نهایت تصمیم گرفت که این افراد رو از ایران
خارج بکنه. خوشبین ترین تحلیلگران هم فرداد معتقد نیستن که این افراد بتونن در عرض چند هفته یا حتی چند ماه برگردن دوباره به ایران. وضعیت روابط بین جمهوری اسلامی و آژانس بسیار تیر و تار هست در شرایط فعلی و اگر یه چند روز برگردیم عقب‌تر، شاید این بحث امنیت جانی این افراد و خطراتی که متوجه بازرسان آژانس حالا یا مدیر کل آژانس هست رو از زبان و صحبت‌های لاریجانی بشنویم. اولین بار او بود که آمد در جریان جنگ یک مصاحبه انجام داد، نقل قول میکنم گفت رافائل گروسی آدم مالی هم نیست و بعدتر تکلیفمون رو باهاش روشن خواهیم کرد. اینا حرفایی بود که لاریجانی زد. چند روز بعد کیهان اومد مقاله نوشت و گفت که گروسی که مایل هست بیاد ایران، اتفاقا بیاد بگیریم اینجا اعدامش بکنیم. این حرفا در جامعه بین‌الملل هم واکنش‌های زیادی داشت. خیلی ها محکوم کردن، از جمله آقای روبیو وزیر خارجه آمریکا این حرفا رو غیر قابل پذیرش نامیدن و خب الان در نهایت آژانس تصمیم گرفته که این بازرسان رو بیاره بیرون. هیچ گوش و چشمی دیگه آژانس در خاک ایران الان نداره. ما دیگه از این به بعد نخواهیم دانست که اقدامات جمهوری اسلامی چگونه خواهد بود. هرچند تأسیسات عمده‌ای که صنعت هسته‌ای جمهوری اسلامی داره رو اون تأسیسات الان تخریب شدن، ولی همچنان هراس راجع به اقدامات هسته ایران زیاده فردا در جامعه جهانی. ممنونم از تو سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی. با ما روزهای بسیار پیچیده است و به نظر میرسه که شرایط داره پیچیده تر هم میشه. دختر علی شادمانی فرمانده کشته شده سپاه در واکنش به گفته‌های رئیس پدافند غیرعامل ایران گفته ردیابی اسرائیل فراتر از واتساپ بوده. مهدی شادمانی در اینستاگرامش نوشته محل استقرار پدرش هر چند ساعت تغییر می‌کرده و گوشی و وسایل هوشمند به همراه نداشته و پروتکل‌های امنیتی رو هم رعایت می‌کرده. پیشتر غلامرضا جلالی رئیس پدافند غیرعامل گفته بود پیام رسان واتساپ عامل لو رفتن فرماندهان سپاه بوده. محسن سازگارا فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن به ما پیوسته. آقای سازگارا، مشخصه که در همین لحظه هم که داریم صحبت میکنیم تصویر دقیقی ندارن که اینقدر نفوذ اطلاعاتی اسرائیل به چه صورتی بوده. حدس و گمانهایی دارن مثل پیام‌رسان‌های خارجی، ولی اونطور که همین دختر آقای شادمانی داره میگه پدر او دست کم وسایل هوشمند اصلا به همراه نداشته. کاملا به نظر من دختر آقای شادمانی به درستی در واقع داره جواب آقای جلالی رو میده، سردار فربهی که در 12 روز جنگ غایب بود و حالا که تموم شده فرمانده پدافند غیرعامل کشور اومده و اینجوری نمک به زخم بازمانده های کشته آب میریزه که انگار مثلا با واتساپ تماس گرفتن. کاملا دختر آقای شادمانی درست میگه. نه حالا از بعد از کشته شدن هنیه و به خصوص حسن نصرالله پروتکل های امنیتی رو که گذاشتن برای رده های اول مملکت به خصوص فرمانده های نظامی و اطلاعاتی در واقع وسایل الکترونیکشون رو گرفتن و دیگه اینجور نبوده که یه موبایل دنبالشون باشه یا با واتساپ به خونهشون زنگ بزنن. به خصوص این که این آقای شادمانی بچه که نبوده، که آدمی است که سالها تو این کارا بوده و بعدم مثلا بعد از حمله شب اول و کشته شدن باقری در واقع او مسئول شده. بنابراین راهی که میمونه اسرائیل آخه چطور میدونسته که او کجا در کجای مخفی جلسه داشته با یه عده دیگه و بزنه. یکی از راه‌ها این است که جاسوس سطح بالا روی زمین دارن، آدم این رو دارن که در بالاترین رده ها مثلا میدونه آقای شادمانی که فرمانده قرارگاه نظامی خاتم الانبیا و مسئول هدایت جنگ هست در زمان جنگ الان کجاست و رفتن اونو زدن. حالا اگر چیزی پیچیده تر از این اسرائیلی‌ها داشته باشن دیگه اونو هیچ کس نمیدونه، ولی آقای سازگارا خطتون مختل شده برای لحظاتی، صداتون قطع شد، تصویرتون هم الان فریز شده. امیدوارم که در ادامه ارتباطمون بهتر باشه. آقای سازگارا اینو میخوام ازتون بپرسم که جمهوری اسلامی ایران به طور کلی خب جامعه خیلی همگن داره، چقدر سخته برای سرویس‌های اطلاعاتی که در یک جایی مثل
به نظر میرسه که ارتباطمون به طور کلی با آقای سازگارا قطع شده. عذرخواهی میکنم از ایشون و شما اگر بتونیم در ادامه برنامه به او باز میگردیم. در شمال اروپا فنلاند مدت است از خودش برای سناریوهای مختلف از جمله حمله احتمالی روسیه خودش رو آماده میکنه. بسیاری از مردم این کشور به ویژه زنان هم تصمیم گرفتن آموزش ببینن، تجهیز بشن و آماده حمله احتمالی روسیه. مهران عباسیان گزارش میده. آموزش مخصوص زنان برای دوران بحران. فنلاندی ها 2 سالی است نگران درگیری نظامی با روسیه اند. یکی از راهکارهایشان آموزش های داوطلبانه برای شرایط بحران است. ما میخوایم آماده باشیم اگه روسیه کاری انجام بده، اگه آسیبی به ما بزنه، نه لزوما از طریق جنگ مستقیم، اما راههای زیادی برای آسیب زدن وجود داره و ما میخوایم برای اون آماده باشیم. زنان فنلاندی همیشه قوی بودن چون میدونیم شاید مردها در اون لحظه بحرانی در دسترس نباشن. در این دوره‌ها مهارت‌هایی مثل هدایت قایق، مدیریت در قطع برق یا کار با ژنراتور آموزش داده می‌شود. برای خیلی از زنان این نخستین بار است که مهارت‌هایی را تمرین می‌کنند که تا پیش از این بیشتر در اختیار مردان بوده. وقتی انجمن آمادگی اضطراری زنان دوره‌ای رو اعلام می‌کنه و زمان ثبت نام فرا میرسه، ظرف چند دقیقه همه ظرفیت‌ها پر میشن. تقریباً برای همه دوره‌هایی که این انجمن برگزار می‌کنه همین اتفاق میفته. شرکت کنندگان میگویند از ترس نیامدند، بلکه میخواهند آماده باشند. برای فنلاندی ها دفاع فقط کار ارتش نیست، مردم هم خود را بخشی از خط مقدم میدانند. بیننده برنامه 24 هستید. متاسفانه ارتباطمون هنوز با محسن سازگارا برقرار نشده، اما اگر بخوام مروری بکنم بر خبرهای امروز، همونطور که پیشتر در گفتگو با همکارم سمیرا قرایی هم شنیدید، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی حالا تایید کرده که تعدادی از بازرسانش از ایران به دلایل امنیتی خارج شدن. گفته شده که اونها از طریق زمینی از مرز ارمنستان از ایران خارج شدن و حالا به اتریش، به وین بازگشتن. این در شرایطیه که ایران هنوز رسما از NPT خارج نشده. فرصت کمی تا پایان برنامه داریم ولی خوشبختانه ارتباطمون با محسن سازگارا دوباره برقرار شده. آقای سازگارا، در این فرصت کم میخوام ازتون بپرسم که ایران مثل ایالات متحده یا بریتانیا نیستش که فرهنگ‌های مختلفی رو راه بدن در داخل ساختار، یعنی حتی کسانی که ممکنه سنی باشن رو هم شما نمیتونید در بالاترین مقامات نظامی داشته باشین. چطور اسرائیلی‌ها میتونن نفوذ پیدا بکنن روی زمین؟ فکر میکنم مسئله فساد شاید جواب سوال شما باشه. مدت هاست که وضعیت بد مالی خیلی از دستاندرکارهای حکومت و فسادی که گرفته و بی‌اعتقادی به ایدئولوژی نظام، به ولایت فقیه، به دزدی بالادستی‌ها، فکر میکنم موضوعی است که نه اسرائیل بلکه هر سازمان اطلاعاتی دیگه‌ای میتونه که همکارانی رو از درون سیستم جلب بکنه. شاید دلایل دیگه‌ای هم داشته باشه. به هر حال دستگاه اطلاعاتی اسرائیل بسیار نشون داده که قویه و خیلی کارا میکنه، ولی خیلی از افراد بدنه، نه حالا قبلا هم صحبت میکردید، به شدت آزردن از دزدی اون سردارای بالا و دوروری‌های خامنه‌ای و خودشو و وضعیت بد زندگی که دارن. ممنونم از شما محسن سازگارا، فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. عذرخواهی میکنم برای چند مشکل فنی که از ابتدای برنامه داشتیم. این برنامه رو دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. در مورد این ویدیو منتشر شده در تجریش هم در شبکه‌های اجتماعی و وبسایت ما گزارش‌های متنوعی وجود داره. همونطور که گفتم در ابتدای برنامه واکنش‌های زیادی رو هم این ویدیو برانگیخته. ممنونم از همراهیتون. تا برنامه بعدی وقت بخیر و بدرود.